مرتب میبینم که رفقا دانشجوها های کنتراست کار میکنند، یعنی اینکه زمانی که میاند از نرم‌افزاری گرافیکی کار بکشن همش رنگشون متضاده، خیلی رنگهای نزدیک به هم یا هارمونی های بسیار لایت رو نمیشناسند، رنگهای اروپایی اصطلاحاً، و به خاطر همین کارشون شیک نمیشه، یه مقداری های کنتراست خاصه، یعنی باید رنگ هاش رو جوری انتخاب کنی که کار دهاتی عذاب در نیاد. اما اگر بیایی های کنتراست رو بذاری کنار و لو کنتراست کار کنی کم کار شیک میشه ذاتن. خب من به یاد آتش نشان های ساختمان پلاسکو که الان از مرگشون یه دو ماهی میگذره یک پروژه درست میکنم، 125 شماره ایست که زنگ میزنید آتش نشانی میاد، آتشتون خاموش میکنه و سفید کار میکنیم به یادشون، که سفید یعنی یادشون جاوید. بنده که یادم نمیره تا آخر اون پلاسکو رو که چقدر تأسف بار بود، اما اتفاق که میشد نیفته. اوکی خب، یک سالید دارم سفید، یک تکس 3D ها رو باز نگه میدارم و یک از اون خدمتتون که کامرا میسازم اینجا و کار دیگه که میکنم اینه که میام و لایت درست میکنم. برای لایت یه دونه لایت نور محیطی درست میکنیم، بهش میگیم امبینت. چرا چی نمیگید که اینجا چرند نمیشتم امبینت با اینتنسیتی 10 قدرت 10 نور سفید با سایه کس شدو، شدو دیفیوژنش هم میذاریم روی 900، شدو دارکنس 100، 100 یعنی پررنگی، دیفیوژن به نوعی میشه مثلا کوالیتی که از شادو شو میبینی. خب خواست کاوه شب اوکی میکنم این نور رو، نور دیگه ای درست میکنم اینجا برام لایت، قدرتش میزنیم بالاتر مثلا 50 تا شادوی 100. این رو از روی پوینت گذاشتم، قبلی رو ادیت میکنم، یادم رفت اینجا رو امبینت کنم، حواست نمیزید آدم. از این پوینت یه 5 تا دونه میخوام، کنترل دی 3 4 5، با کنترل دی 5 تا کپی ازش میزنم اینجا رو تمام صفحه میکنم با شیفت بک سلش. اوکی خب، اگر اینجا از پنجره ویو دو تا ویو داشته باشیم و از اینجا تاپ رو ببینیم و از اینجا ببینیم که چی به چیه، میتونیم اینجا نورها رو جا به جا کنیم. مثلا یه نور رو میزنیم اینجا، یه نور رو میزنیم اینجا، یه نور رو میزنیم اینجا، یه نور رو میزنیم مثلا اینجا، یکی هم اینجا. حالا اینجا رو تبدیل میکنیم به فرانت و نورها رو باز جا به جا میکنیم. البته که بعدن میایم و بهترش میکنیم این شرایط رو، فعلا به این شکل نورها رو میچینم. اتفاق دیگه ای که میفته اینجا این هستش که این نور امبینت رو دارم، اینا باشن اینجا، من اینجا یه کاری باید بکنم برای اینکه ساختار کاریم درست بشه. امبینتم 10، نورام 50. خب تا اینجا من پروژه رو سیف کنم که چون میخوایم وارد قسمت 3D بشیم به احتمال زیاد کلوز داشته باشیم. Extrude. اما اینجا روشن کنیم
من اینو دیلیت میکنم، میشه یک. کنترل دی ازش میگیرم، دو تا دوپلیکیت میگیرم. ببین میخواستم با یه روشی برم که اینجا به شدت احتیاج به پنجره فرانت داریم، یک دو سه صد و بیست و پنج. میخواستم که قبلی رو ادیت کنم، حواسم نبود که اونا دیگه تکس نیستن، اونا تبدیل شدن به شیپ ها. خب این شماره 5 هست، این شماره 1 هست، اینم شماره 2 هست. 125. برگردیم اینجا به کامرا. حالا الان دیگه نیازی به شیپ شدنشون هم نیست. من اینجا چون اینا 3D هستن و محیط ری تریس شده، قبلا هم تدریس کردیم که ری تریس چیه در 3D مقدماتی، من اینجا خیلی سریع ژئومتری اینو در قسمت اکستروژنش 70 میدم. این از 5. البته میتونستم ستاییشون رو با هم بگیرم، الان میتونم این 2 و 1 رو با هم بگیرم. زمانی که میاد اینجا رو میکنید 70، در مورد هر دوشون باید اتفاق بیفته که اتفاق افتاد. اوکی، خب 125. حالا میریم سراغ انیمیشن. در اینجا همه رو میگیرم که با هم اتفاق بیفته. اینجا حتما اینا رو بدید پشت سالیدتون که اینجاست، یعنی این بک سفیدتون که حالا اسمش رو میذاریم بک‌گراند. خب کنترل اس. حالا من انیمیشن رو شروع میکنم. من در مورد شماره 1 اول میخوام این اتفاق بیفته. باز تلفن زنگ زد. ای بابا، خب تلفن هم تموم شد. حالا در مورد 1 چیزی که باید تغییر بدیم پوزیشن پی رو میزنیم، اکسوژن هم میتونستیم تغییر بدیم. من این رو روشن میکنم، شیفت پیج داون، 20 فریم میرم جلو و اینجا اینو میارم روی منفی 65.5. کپی پیست. حالا اینجا دوباره پی، این روشن، شیفت پیج داون، 20 فریم، اینجا پیست، دوباره 2 میاد جلو، اینجا پی روشن، پوزیشن کرنومترش رو روشن میکنیم، شیفت پیج داون 20 میام جلو، این رو بزنیم. اوکی، 125 اومد. حالا برای اینکه شما خوشگل ببینید این ستا رو با هم انتخاب میکنم و رنگ ستاییشونم سفید میکنم، یعنی اینطور اینجه درست شد. نورها رو روشن میکنیم، دوربین رو روشن میکنیم و شما میبینید واو اینجا چه چیزی داریم. حالا ما اینجا باید دیگه یک کنترل اسی بزنیم انیمیشن رو ببینیم. انیمیشن اینه، مثل یک کیک میاد بیرون. من با نال آبجکت میتونم کلن این رو بیارم جلو و کمی خوشگل ترش بکنم. دوربین ثابته، دارم اینا رو میارم جلو. اما برای اینکه یه رندر واقعی از این انیمیشن ببینیم، ری تریس رو حالا میبریم روی مثلا 10، نورا نرم میشه و بعد همونطور که میبینید
اینجا شروع میکنه رندر کردن. چقدر طول بکشه خدا میدونه، به دستگاهتون رفت. ولی الان میخواد نورا رو حساب کنه و من شروع میکنم به تنظیم سایه ها. برمیگردیم وقتی رندرش تموم شد. بسیار خوب، رندر تموم شد اما ما سایه نداریم. چرا؟ چون 5, 2 یا 1 قسمت سایه شون خاموشه. این اگر بیایید در قسمت جیومتری، ببخشید متریال آپشن، کست شادو رو آن کنید، تازه سایه هایی که نورها درست میکنن رو میپذیرن. بعد از رندر شما اینجا چیز عجیب و غریب دارید. ببینید، ضمناً من به خاطر این که امبینت هم یه مقداری معقول تر رفتار کنه کمی کمش کردم، خیلی سفید کرده بود کارو. این هم به قول معروف در اختیار خودتونه که چقدر بخواید کار حجم پیدا کنه. اینکه سایه ها خیلی نرم شدن به خاطر اینه که ما از همه جهت چندین نور داریم، ولیکن در هر صورت شما میبینید که بسیار این سافت هست. من رندر میکنم و بعد برای شما نمایش میدم. استاپش کنیم. خب من این کارو توی داره ضبط میشه ها، فرمون جا خوب شده بینندگان عجمند بیا تو تصویر ببینن. بعد این الان داره میره رو اینترنت. نه همین که الان گفتیم، نه اون نه. اوکی این تمام شد، من اینو تمام صفحه میکنم. هوم تا همو میزنی میخواد رندر کنه، باز اذیت میکنه. این افتر افکت اسمش. کلش با افتر افکت اجرا کردیم، یعنی که مثلا سایه و افکت داشت همش. خب چی؟ نخیر نگاه کن، میگه تو کورل. بچه ها میگه تو کورل. من همچون قابلیتی دارم شما نگاه کن اینجا رو، هیچ اتفاقی نمیافته. دوی اینجا نگاه کن، خانمی که میگه این کار تو کورل میکنن، نگاه کن. ما رو گرفتی ها، این افتر افکت ها قوله. فقط من نفهم چرا پول اسکینش میکنم، زورش نمیرزه پلی کنه. نمیدونم. اوکی این تمام شد. حالا فقط اینجا با کامرای یک داریم نگاه میکنیم، درسته؟ من اینجا میتونم یه دونه کامرای دو هم مثلا اضافه کنم. ببخشید اینجا کامرا دو. حالا با کامرا دو نگاه دیگری داشته باشیم، یعنی بیاییم مثلا اوربیتش رو عوض کنیم به این صورت. پاستیل هم میخوریم. حالا ببینید قصه عوض شد. من فقط اینو اوربیتش رو خوشگل کنم. وسط فیلم آموزشی هم من. خب پاستیل چیه اون؟ خب ببینید، حالا یه دونم دوربین اینو دارم. حالا شما میتونی اینجا سویچ کنی. یعنی چی؟ یعنی رو کامرا یک بگی خب کامرا یک روشن، کامرا دو رو خاموش کن. بگو مثلا اینجا کامرا یک باشه، کامرا دو، کامرا یک. من کامرا دو میخواستم اینجوری باشه. شما اینجا اینو میگیری، تا اینجا اکسپورت میگیری، میبری تو پریمیر مثلا. یه بارم همین کارو با چی انجام میدی؟ با کامرا دو انجام میدی. حالا مثلا تو کامرا دوت حالا با نال یا با خودش
اینجا اوربیت دیگری داری آوردش، ایناش. این رو هم به خاطر کمرا دو خروجی میگیری میبری تو پریمیر، وقت وسط کار که یک داره میاد بیرون، دو داره میاد بیرون، کات میزنی و به قول معروف از دو نما دوربین تو نشون میدی. خب من باید برم دیگه، پاستیل بخوریم و شما رو با یه همچین ایده ای تنها میذارم، به یاد ساختمون پلاستیکو زدم این رو. خدا نگهدار.